سلام من سینا ولی‌الله هستم با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. آقا ما هفته گذشته رو به مناسبت تلاش‌های شبانه روزی مسئولین برای ماسمالی کردن قضیه سیسمونی گیت هفته مالکشی نامگذاری کردیم، نصف مونولوگ رو هم بهش اختصاص دادیم و پروندهش رو بستیم رفت. اما خداییش اینا خودشون ولکن نیستن، دارن یه کاری میکنن ما مجبور شیم هفته مالکشی رو به دهه مالکشی و ماه مالکشی و حتی سال مالکشی ارتقا بدیم. رئیس کمیسیون بهداشت میگوید قالیباف در جریان سفر به ترکیه نبود چون شبها در مجلس میخوابید. حق داره خدایی، حق داره. این صندلی‌های مجلس انقدر نرم و راحتن که نماینده‌ها در طول روز هم خوابشون میبره. لعنتی صندلی نیست که خوشخواب طبی 2 نفره است. مجلس لالا، وزیر لالا، آمد دوباره یک گندی بالا. قالیباف خوابید مثل بقیه، زن و بچه‌ش هم رفتن ترکیه. لا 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 لایی باقر لالایی، لا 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 لایی باقر لالایی. جناب آقای دکتر قالیباف رئیس مجلس انقلابیه، یادگار 8 سال زنگ تحمیلی است. یادگار چیه؟ ایشون هنوز هم تو حال و هوای جنگ و جبهه است. در آخرین جنگشون هم که دیدید خانوادگی حمله کردن به کشور ترکیه و 20 تا چمدون غنیمت جنگی برامون آوردن. ما برای مجلس شورای اسلامی برای تصدی و استمرار و ادامه ریاست مجلس رئیس مجلس انقلابی می‌خواهیم، نه انحرافی. حالا انحراف هم در حد چند درجه اشکالی نداره. مثلا شما ممکنه دلت با قم و جمکران باشه ولی خب خودت از آنتالیا و استانبول سر در بیاری. این اسمش انحراف نیست، انعطافه. مجلس همه پشتیبانی کرده از این عزیز. حالا یه اتفاقی، همه اشتباه دارن تو زندگی، ما معصوم نیستیم. ول کنید، جمع کنید این مسائل تو کشور. ول کنید و جمع کنید. واقعا اشتباه کردن و من مطمئنم که هم خود ایشون، هم خانومش، هم دخترش، هم دامادش همگی بسیار پشیمونن از اینکه زمستون نرفتن ترکیه که خلوت باشه کسی ازشون فیلم و عکس نگیره. این ملتی که جون دادن، زبان دادن، شهید دادن و به این آسانی از کنار نیروهای انقلابی سایی خستگی ناپذیر خودشون عبور نمی کنند. اینجوری که داره به خودش فشار میاره، بال میزنه، من نگرانم همونجا وسط صحنه علنی یه سقلوب بذار که از فردا مجبور شه با همکاراش بره ترکیه دنبال سیسمونی بچهای خودش. 233 نماینده خواستند با طراحان و مجریان به گفته آنها پروژه‌های تخریب مسئولان و در صدر آنها پروژه تخریب هدفمند رئیس مجلس جمهوری اسلامی برخورد شود. یعنی تا هفته پیش جدا جدا ماله میکشیدن، الان زدن تو خط کار گروهی. همینجوری پیش بره اینا به زودی واسه حمایت از نوه رئیسشون کنار راهپیمایی 22 بهمن و 9 دی و روز قدس یه راهپیمایی روز قالیباف با شعار اختلاس، راندخاری، سیسمونی اسلامی هم راه میندازن. توش هم کیک و ساندویچ میدن، هم پستونک و شیر خشک. احمدحسین فلاحی نماینده همدان: پیام جنجال سفر خانواده قالیباف این است که مجلس روی طرح صیانت مصر باشد.
دیگه دوره مرغ و گوسفند سر بریدن گذشته. عصر تکنولوژی، دنیای ارتباطاته. واسه همینم نمایندگان مجلس انقلابی نرض کردن نوه رئیسشون سالم به دنیا بیاد اینترنت رو جلو پاش قربونی کنن. در مورد طرح صیانت هم صحبت کردی؟ طرح صیانت چیزی ما به اسم طرح صیانت نداریم. بله، خب پس یادتون باشه از این به بعد به جای طرح صیانت میگید طرح قانونمندی فضای مجازی، به جای طرح افزایش جمعیت زورزوری حامله کردن مردم هم میگید طرح هدفمندی شب‌های جمعه یا طرح بلوغ تلمبه ملی. این طرح به یه بلوغ نسبی رسیده. به طرحشون به بلوغ رسیده و الان آماده دخوله دیگه. به هر حال در این مسائل دولت آتیشش اونقدر تنده که ششم دبستان به بلوغ زودرس میرسه. ولی خب در مسائل دیگه هنوز شاشش هم کف نکرده. معاون صنایع عمومی وزارت سمت هم اعلام کرده که فعلا برنامه‌ای برای واردات لوازم خانگی نداریم و فعلا باید از تولید کننده حمایت کنیم تا تولید کنندگان ما به بلوغ برسن. کی دیگه؟ LG و سامسونگ و سونی دارن بچه‌ها و نوه‌هاشون رو بزرگ میکنن. اینا هنوز بعد 40 سال هنوز به بلوغ نرسیدن. والا این دیگه بیشتر به ناتوانی جنسی شباهت داره. من فقط نمیدونم اینا اگه به بلوغ نرسیدن پس این قیمت‌های کت و کلفتی که تا دسته رفته تو پاچه مردم مال کیه؟ با محاسبه مالیات بر ارزش افزوده قیمت جدید ماکارونی اعلام شد. ماکارونی رشته‌ای ساده 500 گرمی 17000 تومان، 700 گرمی 24000 تومان و 1000 گرمی 34000 تومان تعیین شد. متاسفانه با وجود تاکید مسئولین قیمت‌های احمق و بیشعور نه تنها به سال قبل برنگشتن بلکه یه شبه دارن 10 سال میرن جلو. با این نرخ مواد غذایی احتمالاً برای دور بعد انتخابات رو پوسترهای تبلیغاتی پرپکان به جای سید محرومان بعد بنویسن سید مرحومان و مغفوران. تنها امیدمون بعد این باشه که اینا تا اون موقع خودشون رو منقرض کنن. خوب شد پشتش به ما نبود. چه صحنه نمادینی میشد اون موقع. دقت کنید اون که چوب دستش گرفته آمریکاست، اون که داره گنده گوزی میکنه و جسم مقاومت گرفته مسئولان عزیزن، اون بدبختی هم که اون وسط چوب میخوره تو بیضه هاش مردمن. به این میگن وازکتومی دانش بنیان. فقط اگر اون عزیز پشت به صحنه ایستاده بود پیام دقیق تر هم مخابره میشد. خدایی ما واقعا شانس آوردیم که سالی بیشتر از 3-4 تا راهپیمایی نداریم تو کشور، چون این مانورای اقتدار داره کم کم تلفاتشون از چهارشنبه زوری هم بیشتر میشه. با همین فرمون پیش بره سال دیگه این موقع همین 4 تا خبرنگار هم نداریم برن از حماسه عدم حضور مردم گزارش بگیرن. برای حضور یک پارچه مردمان دارالمؤمنین دارالمجاهدین همدان، مردم رو میبینین دیگه، در خود تصویر مشخص هستش. واقعا جای افتخار داره. من فکر میکنم ما اولین کشور در جهان باشیم که توی رسانه ملیشون علاوه بر اخبار ویژه ناشنوایان اخبار ویژه نابینایان هم پخش میکنیم. همه اومدن پای کار تا سهم خودشون رو نشون بدن و ثابت بکنن که پشتیبان مظلومیت مردمان خوب فلسطین هستن. نوجوانان، جوانان، زن و مرد، پیر و جوان همه اومدن. بیشتر میخوره که همه رفته باشن که. خداییش دیگه یه کیک و ساندویچ ارزش نداره آدم ریسک کنه بیاد توی خیابون بعد یه چوب بشکنه بره تو ماه تحتش یا پرچم آتیش بگیره سر تا پاش بسوزه. خدا رو شکر امروز شاهد رحمت الهی هم هستیم و این حال و هوا رو قشنگتر کرده. آخه میگن هوای 2 نفر است، دقیقاً همینه ها. شما دقت کنی به جز خبرنگار و فیلمبردار هیچ موجود زنده‌ای تا فرسنگ ها اون اطراف دیده نمیشه. کاپلی اومدن زیر بارون گزارش بگیرن. با امید این که انشالله واقعاً نه تظاهر، واقعاً هیچ جا ظلمی بر هیچ کس نباشه. بفرما. چی گفته ما تو ایران آزادی پوشش نداریم؟ داریم. ولی حالا هر روز نه، فقط موقع انتخابات و راهپیمایی. تو این روزا شما با بیکینی و شورت هم بیای توی خیابون دیگه هنجار شکن محسوب نمیشی، میشی دشمن شکن، میشی مبارز. حضور مردم و امت اسلامی در همه کشورها و شهرهای دنیا بالاخص در ایران در حقیقت اوج وحدت در روحیه مبارزه با فلسطین. وحدت برای مبارزه با فلسطین؟ این طفلی حق داره قاطی کنه ها. به هر حال این عزیزان انقدر واسه درمان رفتن انگلیس، واسه تفریح رفتن فرانسه، واسه خرید رفتن ترکیه که دیگه فارسی حرف زدن داره یادشون میره. نه فقط ایشون، همشون.
یه بافت تاریخی فرهنگی داریم در شیراز. من این کوچه پس کوچه های بافت تاریخی رو فقط در ونیز سوئیس دیدم، سوئد دیدم، ایتالیا دیدم. بافت تاریخی شیراز که با کلنگ و بلدوزر افتادن به جونش، ایشونو یاد ونیز سوئیس میندازه که توش از سوئد برای عروسش پا تقدی خریدن. حالا کجای ونیز مهم نیست، مهم اینه که ایران نباشه. و فلسطین موضوع مذاکرات تلفنی وزیر امور خارجه با همتایانش از مالزی، واتیکان و پاکستان. میگم حالا که با دوستا دور هم جمع شدید، اون وسط یه یادی هم میکردی از کشوری که وزیر امور خارجه‌شی بد نبود. یعنی دغدغه کل کشورهای جهانو دارن بجز اون کشوری که توش مسئولیت دارن. این رسانه‌ها که تلاش داشتند از هر تجمعی یک عملیات روانی گسترده به راه بیاندازند، نه این تجمعات و درگیری کارگران و پلیس را در پاریس می‌بینند و نه اشاره‌ای به این شیشه‌های خرد شده، پرتاب گاز اشک‌آور و بازداشت معترضین دارند. بله، این اتفاق چون توی فرانسه رخ داده بهش میگن بازداشت معترضین با گاز اشک‌آور. همینو اگه توی ایران باشه اسمش میشه متفرق کردن آشوبگران با افشانه پرتابی دودی. متاسفانه مسئولین فرانسوی هنوز با هنر شلیک به پا و سر آشنا نیستن و برای همینم مردمشون از تجربه لذت بخش مرگ محرومن. سرعت برق بگم، سرعت نور بگم، نمیدونم. خیلی سریع، خیلی سریع، فوق سریع. خودم تو آسمون دیدم. دیگه هر کشوری ابرقهرمانای خاص خودشو داره دیگه. اونا سوپرمن دارن، ما هم سوپرمرگ داریم. وسط من بودم، دایره‌وار دورم بودن. پس نتیجه میگیریم هر کی تو زندگیش آدم خوبی باشه، وقتی مرد اون دنیا فرشته ها باش وسطی بازی میکنن. بدن داشتین؟ از خودتون دست و پا داشتین یا نه؟ همه چی داشتم. کامل بود. همون جوری. همه چی همون جوری سر جاش بوده. همه رو چک کرده. اصلا یه مرد ایرانی اصیل در اولین لحظه مرگ به جای اینکه دست و پاشو نگاه کنه، تو شورتشو نگاه میکنه ببینه حالت فرزندآوری همراهش هست یا نه. پوشش و لباستون چی بود؟ سفید بود. فقط لباستون فرق میکرد. فرق میکرد. یک لباس سفید. سفید سرهم. سفید سرهم. سفید سرهم چه لباس آشناییه. من حس میکنم این لباس فرمو یه جایی باید دیده باشم. آها، تیمارستان. صدای آشنایی بود، دلنشین، ولی نمیدونستم از کجاست، برای کیه. صدای بهم گفت زود بود اومدی، باید برگردی، کارایی باید انجام بدی. شاید زنش بوده میخواسته بگه آشغالا رو بذاری دم در. یعنی شانس ایرانی جماعت همینه. حتی اون دنیا کار اداری داشته باشن سیستمشون قطعه، میگن بعد بری فردا بیای. ملائکه رو دیدم. ملائکه رو. چرا میفرمایید ملائکه؟ شهپر داشتن. شهپر داشتن؟ پر داشتن، شهپر داشتن. شهپر یعنی بال بزرگ داشتن. بال بزرگ. کشیده بود تا پایین. کشیده بود پایین؟ مطمئنی اونی که دیدی ملائک بودن و اون چیز بزرگم بالشون بوده؟ من اونا رو کمر به بالا میدیدم. کمر به بالا؟ بابا نزن این حرفا رو اینجا. اصلا یه عده به عشق حوری و پری و داستانای کمر به پایین مرداغ میکنن میزنن رو پیشونشون. بعد تو میگه اصل کارو اصلا ندیدی؟ خب تو ذوقشون میخوره که. زن یا مردشون مشخصه؟ نه اصلا شکل مرد بودن. ای بابا اینجور که مشخصه یکی از آبا و اجداد شهردار انقلابی تهران اون دنیای سمتی چیزی گرفته. چون زدن بهشت و جهنم هم تفکیک جنسیتی کردن. واقعا خیلی بده تو این شرایط کرونایی آدم مریض بشه، بمیره بعد ببینه اون دنیا هم همین آشه و همین کاسه. 4 سال مردم رو با ماست گذاشتید سر کار اینا، فلان شده. آخر سرش معلوم شد که از اساس پروژه از قهر اومده بوده یه سری پولدار شدن سر این قصه. راست میگه، واقعا یه عده سر این کرونا بار خودشونو بستن. مخصوصا اونایی که 1 میلیارد دلار بودجه گرفتن واسه تولید واکسن، تهش هم با یه دیگه حلیم پزی و چند تا جفت دمپایی توالت کارو جمع کردن. یعنی یه چیزی حدود 99% سود خالص. رئیس دانشگاه هلند به من میگه که شما دانشی دارید فراتر از دانش بشر است. به زبان هلندی گفت یا زبان شترا؟ البته وجدانن اینکه یه نفر بتونه کاری کنه یه عده برای خوردن شاش شتر و شیاف کردن روغن بنفشه پول بدن، این واقعا دانشی میخواد فراتر از دانش بشر. همین الان 3 تا دعوتنامه دارم از کانادا و از آمریکا و از هندوستان. حالا آمریکا و انگلیس رو نمیدونم چرا باید واسه این دیوونه دعوتنامه بفرستن، ولی هندوستان طبیعیه.
چون همونطور که میدونید اونجا به گاوها خیلی بها میدن، اصلا میپرستنشون. من واقعا امیدوارم یه چند تا از این دعوتنامه ها رو هم از هند بفرستم واسه مجلس و وزارتخونه های ایران، بلکه به جای فرار مغزها یکم فرار بی مغزها اتفاق بیفته. چی کار داری میکنی شادی جان؟ پرورش اندام. نه عزیزم اینا ممنوعه، الان میان میگیرن هممونو برم دارن میبرن. مگه نمیدونی پرورش اندام خانم‌ها ممنوعه؟ چیه نکن عزیزم نکن قربان. این عقیدت که نیست که ما بهش احترام بذاریم که معلومه که باید احترام بذارین. عقیده منه، هر چی هست باید بهش احترام بذارین. نه چیزه ببین عزیزم بذار من یه توضیح بدم. این نه صبر باش بگم یه لحظه اومدی حمله. حواست باشه پرورش اندام. من با فاصله آره بذار نه. آره. پرورش که حمله کنه. احترام به عقیده ما موظف نیستیم به هر عقیده احترام بذاریم. ما فقط باید افراد رو با عقاید مختلف، یعنی مثل شما حضرت علی رو بنده با عقیده عجیب و غریبت، باید تحمل کنیم. یعنی همدیگه رو با عقاید مختلف کنار همدیگه باشیم، زندگی کنیم، تحمل کنیم، خرخره همدیگه رو این میشه احترام به عقاید، تحمل کردن همدیگه با عقاید مختلف. وگرنه اینکه مثلا تو یه عقیده‌ای داری من به اون عقیده احترام بذارم و قبولش داشته باشم که چیز چه میکروفون خوبیه؟ پاشم برم اسکه یکم تهدیدآمیز بود. حالا بعدا صحبت می‌کنیم که من اصلا ببین بذار من قشنگ متوجهت کنم. چیزمیزو گوش چیزمیز اصلا راجع به همین قضیه شکافته قضیه رو. خیلی خوب ببینیم. آره. بشر برای اولین بار در قرون وسطای آغازین بود که دریافت باید به عقیده دیگران احترام گذاشت. مردشون سازشون رو ببرم. چی کار کردی؟ همه چی رو خراب کردی که. اوهو حق نداری به عقیدم توهین کنی، مزدور کثیف غرب زده. ببخشید بهتر نبود یکم کوچیک‌تر در نظر می‌گرفتیدش؟ داریم له میشیم. چی گفتی؟ به اعتقادم توهین کردی؟ سگ قلاد کوتاه جیره خار غرب؟ نه توهین نکردم، گفتم یکم کوچیک‌تر بود بهتر نبود. خفه شو بی‌ناموس. توجه کنید این طرف زنونه است این طرف مردونه. باز این سیاسی اومد. چرا فوش میدی بیادب؟ چی؟ به من گفتی بیادب؟ بله داری فوش میدی. ولی تو حق نداری به عقاید من توهین کنی. آخه تو داری فحاشی میکنی. باشه من عقیدم اینه که باید به تو و خار و مادر و هفت جد و آبادت فوش بدم، ولی تو حق نداری به عقاید من توهین کنی. در قرون وسطای متأخر بود که بسیاری از آنها علاقمند به کشف و دریافت گرین کارت آمریکا شدند. این چیه با خودت آوردی؟ من پیام صلح و دوستی آوردم. چی میگی شما که تو سرزمینتون دادگاه تفتیش عقاید دارین؟ ببین به من گوش کن، ما به دادگاه تفتیش عقاید اعتقاد داریم، تو حق نداری به اعتقاد ما بی احترامی کنی. بله مردم ما خودشون این مدل زندگی رو انتخاب کردن. احمق بی سواد. الکی موضوع رو سیاسی میکنن، اصلا بلد نیستن به اعتقاد دیگران احترام بذارن. ببینید چه اعتقاد قشنگی داریم. من خودم هر دفعه یه جور رنگش میکنم. دوستای خارجیم همیشه میگن چقدر کیوته. خودتون دیدید دیگه، فکر کردن آزادی یعنی به اعتقاد دیگران توهین کردن. درست نمیگه؟ حق میگی مهندس، من ازت حمایت میکنم. خواهر اکت سیاسی شما هم برجسته بود، خسته نباشید. خب
مهمون این هفته مهمون داریم. مهمون آنلاینی داریم. مهمون دیواری. بله. مهمون دیواریمون اجازه میدین من برم اونور باهاش صحبت. برخیز شتر بانا بربند. بخواهش می‌کنم. بچه خواهش می‌کنم. حیثیت ما آبرو داریم. موزیسین حرفه‌ای و کاردرست مهمون چیزمونه دیواری. بر نخوره من میرم اونور دوباره. نه برو، من اتفاقا خیلی خوشحال میشم. نه خدا نه هستیم در خدمتتون هستیم. بله خواهش. همراه ما باشید تا ارتباط برقرار شه با مهمون عزیز. Recording somewhere in 5, 4, 3, 2. به این قسمت سوژه بچه‌ها وقتی با هنرمندا میخوان آشناشن خودشون هر کدوم یه صدایی ازشون در میاد. خواننده میشن، گیتاریست میشن، مخصوصا برای هنرمند امروز. دلی کشته چشت هم شوخارم کرد بدجوری دلی کشته چشت هم شوخارم کرد بدجوری. طاها عمرانی. طاها جان از اون موقعی که ما تو سوژه یا برنامه تو رو پخش کردیم اون آهنگ و اون کلیپ زیبا رو که بعد دوست عزیزی هم باهاش رقصید و وایرال شد دیگه همه گفتن این طاها کیه. ما گفتیم این طاها رو ما اگه نیاریم تو این برنامه دیگه اسممون رو عوض کن بذار اسم من عوض کن بذار سینا. نه همون شادی بهتر. نه اصلا عوض نکن. عزیزم از خودت بیشتر برامون بگو به مخاطبا که خیلی مشتاقن بیشتر تو رو بشناسن. خواهش میکنم. درود در شما، خسته نباشید میگم خدمت تک تکتون. میدونم که کلی دارید وقت میذارید و زحمت میکشید برای برنامه‌ای که در واقع به تصویر کشونده بشه. عرضم خدمتتون که من ارادتمند شما طاها عمرانی متولد 5/6/1361 هستم. موسیقی رو در واقع تو مدرسه با در واقع سر صبحگاه قرآن میخوندم و قاری بودم در واقع و بعد به سرود مدارس در واقع کشیده شد و اولین اجرای صحنه‌ای من سال 1369 بود که توی قالب یه گروه تئاتر اومدم روی صحنه و توی همون سالها بود که توی همون در واقع دهه 70 5 سال اول بود که من با ساز گیتار آشنا شدم و صدای زیبا و بسیار بسیار رویایی رامی بزرگ ابراهیم منصفی نیمای هرمزگان رو شنیدم که بسیار بسیار تاثیرگذار بود توی زندگی موسیقایی من و باعث شد که من سال 1377 اولین ساز گیتارم رو خریداری کنم و به طور جدی بچسبم به کار موسیقی. به بسیار عالی. بزرگان موسیقی جنوب کشور. خودت هم از همون جای اهل کجایی دقیقاً؟ بوشهر؟ من استان بوشهر بندر دیر هستم. بزرگترین بندر صیادی ایران هستیم ما اینجا. بندر صیادی ایران. بله خب ما فکر کرده بودیم تو ماهیگیری بعد تو اومدی گفتی من ماهیگیری. بابا ماهیگیری دوست داری دیگه کسی که تو بندر دیره. من افتخار میکنم شادی جان ما اینجا در واقع کار اجدادی ما ماهیگیری هست و اتفاقا برادر بزرگتر من غواص هستش و بسیار بسیار در واقع بحث ماهیگیری خبره هستش و حتما مفصل در موردش صحبت حتما. خب از خودت به ما بگو. تو دیدم که سبک موسیقی که کار میکنی یه مقدارم الهام گرفته از ریتمای آفریقای شمالی، درسته یا من دارم بی خود میگم؟ نه خواهش میکنم. عرضم خدمتتون که من سعی کردم که توی سبک خاصی خودم رو محصور نکنم و همیشه هم وقتی ازم میپرسن واقعا نمیتونم سبک خاصی رو ارائه بدم و معرفی بکنم و فقط همین رو بگم که فیوژن و تو قالب تلفیقی دارم کارامو جمع میکنم و دوست دارم که در واقع بازگو کننده فرهنگ بومی منطقه هم باشم و یه جورایی دارم کارهای اصیل و ترانه‌های بومی اینجا رو با حالا در واقع سبک‌های جاز و بلوز
میکس در واقع تلفیق میکنم و ارائه میدم. طاها جان با هنرمندای جان. دیگه هم کار کردی، دیدم اجرا داری. برنامه‌های آیندت چیه؟ آیا آلبومی، تک آهنگی، چیزی در راه هست که ما گوش به زنگ باشیم، منتظرش باشیم؟ خواهش میکنم. من یه 2-3 سال پیش یه کاری رو با عنوان خیال انگیز این کار رو در واقع بستم که آقای حمزه یگانه این کار رو تنظیم کردن از بچه‌های گروه داماهی. گنام داری توی سالمینه که دل خینن و هر خوشی بنامده اگر از خرمنه زردت ردارم خریدارم دو چشمون زلالت خریدارم دو چشمون زلالت. آلبوم که نه، ولی سینگل ترک هایی رو دارم جمع جور میکنم که در آینده نه چندان دور، فکر میکنم 1-2 ماه آینده یک خبرهای خوبی رو داشته باشم براتون. خیلی هم عالی. طاها جان این ستاپی که پشتته الان خیلی قشنگه، یه آهنگ زنده برای ما اجرا میکنی؟ چی میخوای اجرا کنی؟ حتما. اسمش با چیه؟ کمال میل. آهنگی رو که میخوام خدمتتون بخونم عنوانش هست شو بیقرار، از ساخته‌های خودم هست و شاعر این کار آقای اندرز از شاعرای بزرگوار و خوب منطقه هستش. در خیلی ممنون طاها جان که شرکت کردی. این شما و این طاها عمرانی، به افتخارش. بی تو خمارسان بودو شو بیقرارسان بودو همش بودارسان بودو چش انتظارسان بودو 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 تو بودو تو بودو با زرده افتو بودو اگت نشابی شو بودو بیستن دو سو بودو هرچی ندارسم بودو بار مدل کشش دیگه کشنگیه نزشتیه زرنگیه نلشتیه منافیارسم بودو زوری زنم صبح تا پسین با بیلا من تیل سخین موسم جوری فصل چین ملهلوارسم بودو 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 زمستونا خونم اوی جای خوشم برفت و هرچی خوشن تا نوی تا که عمارسم بودو پرندرین پر نیزنت سر واکشم سر نیزنت دیگه کسی در نیزنت این که چه دارسم بودو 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 اگه بیای شاد میکنی غصه آزاد میکنی زنده و آباد میکنی انسا کرارسم بودو. حال کردیم ما. واقعا عالی بود. نمیاد دیگه اینجا بشینی؟ نه دیگه، بذار من سوژه یابم از همینجا بگم کلیپاتون رو بفرستین، هنراتون رو بفرستین. من کار دارم این بغل. یکی دیگه یه مرحله بعد برین نزدیک‌تر. یه مرحله دیگه بعد برم و شما بفرستین دیگه ببینم چه مسابقه است. برو بریم. قربون شما، با اجازه. قربون شما. اگه بشه یه دونم پشت استودیو پشت دیوار داشته باشیم که اونم اجرا کنه. همراه ما باشید.
خوش اومدین به یک جعبه شانس دیگه. جعبه شانس داریم، اونم چه جعبه شانسی. این هفته ببینیم قرعه به نام کی افتاده. دوست عزیز خودتو معرفی کن و بگو از کجا زنگ زدی. سلام، من فرزانه هستم، از زنجان زنگ میزنم. سلام فرزانه جان. به به، زنجانم که چه حال و هوایی داره این روزا. کیا بله جاتون خالی. بله. کیا اونجا هستن؟ همسرم هستن که کنارم و خواهر و خواهرزادم. پس مهمون داری امروز؟ بله. مهمونات خوش شانسن یا بد شانس؟ برات اینا امیدوارم آدمایی باشن که دور و برت انرژی مثبت بهت میدن و کمکت بکنن امروز، درسته؟ بله، بستگی به آخر کارم داره دیگه. انشالله که خوش شانسن. حتما خوش شانسی فرزانه جان. بگو ببینم فکر می‌کنی قربون تو بیشترین مبلغ فکر می‌کنی تو کدوم جعبه است؟ کدوم جعبه رو دوست داری برات نگه داریم و فکر می‌کنی شانست از 1 تا 9 بین کدوم از این جعبه ها نهفته؟ اون شانس طلایی تو. من و آیسو خواهرزادم شماره 6 رو انتخاب کردیم. شما خواهرزادت 6 رو انتخاب کردیم، بقیه یعنی مخالفن؟ یعنی اختلاف افتاده از حالا؟ نه همسرم هم گفت آره منم با 6 موافقم. باشه، پس 6 رو برات نگه می‌داریم. امیدوارم که 7 میلیون که بالاترین مبلغه توی شماره 6 باشه. 3 تا جعبه هم انتخاب کن، میتونی از مهمونام کمک بگیری، ولی اگه شانسشون خوبه ها. انشالله که خوب باشه. 100%. 3 تا جعبه دیگه. خب شماره 4. شماره 4. خب شماره 4 رو برای فرزانه جان باز میکنیم. آفرین، مهموناش خوش شانسن. مهمون داری خوبا. مهمون نواز، همه مهمون نواز اینجوریه. یکی دیگه. شماره 8. شماره 8 هم باز کنیم برای فرزانه. 100. آفرین، خیلی خوبه، خیلی خوبه. سیامک هم هیچی نمیگه خوشبختانه. آره مهمون داره. شما دیگه چیزی نزنه. هر وقت خواستم ازش کمک میگیرم. میگه فعلا سیامک حرف نزنه، هر وقت خواستم کمک. گفت چشم. یه جعبه دیگه. بیچاره سیامک تفلک. بیا و کمک کن، بیا و خوبی کن. یه جعبه دیگه. شماره 3 رو باز کنیم برای فرزانه. 3 میلیون. ببین مطلق انداختی به سیامک. اسم من اصلا آوردی بچه‌ها. اصلا اسم سیامک کلا میاد آدم یه ذره بد شانس میشه، ولی خب اشکال نداره. جانم همسرتون فرمودن که بله همسرم شماره 1. شماره 1 رو باز. خیلی خوب، شماره 1 رو باز میکنیم. 1 رو باز کنیم برای فرزانه و همسرش و مهموناش. ای داده بید. اصلا تقصیر سیامک نبود. هر چی سعی کردم بندازم تقصیر سیامک نشد. خب یه پیشنهاد بدیم. 500,000 تومان حاضری بفروشی فرزانه جان جعبتو؟ بذار بهت بگم چی مونده. 1,000 تومان، 30,000 تومان، 300,000، 700,000 و 1 میلیون تومان باقی مونده. 500,000 تومان بد نیست. نه میخوام ادامه بدم. میخوای ادامه بدی؟ خیلی. بله. پس 4 تا جعبه دیگه انتخاب کن. برو بریم. شماره 9. شماره 9 رو باز کنیم برای فرزانه. 1 میلیون. همینطور این مبلغای بزرگ. این مهمونات رو ببین دفعه بعد یکم تجدید نظر کن. یه سری دیگه آدم همسایه‌هات رو دعوت کن. اصلا فک و فامیل رو ولش کن. یه جعبه دیگه. حالا تفلقا صداشون هم در نمیاد. آره دیدی؟ همون صبح اومدن اونجا ناهاره رو خوردن. یه شماره درست هم هست نمیزنم. خب بگو. شماره 7 رو باز کنیم. شماره 7 رو باز میکنیم. بله 7. عالی عالی، چه عجب. این فکر کنم تصمیم خودت بود، هیچ ربطی به مهمونا نداشت. یه جعبه دیگه. شماره 2 رو باز کنیم. شماره 2. بله شماره 2 رو باز کنیم برای فرزانه. آفرین آفرین آفرین. خب حالا شماره 5 مونده و 6 و مبلغ 300,000 تومان و 700,000 تومان. 350,000 تومان میفروشی؟ نه شادی جون دیگه ادامه بدم. ادامه چیزایی که خوب بود از دست. آره ادامه بدم. خیلی خب عوضم نمی‌کنی که ها؟ نه همینو ادامه. خیلی نه
پس جعبه خودتو اول باز کنیم یا 5؟ بذار 5 باز کنیم اول ببینیم توش چیه. 5 برای فرزانه جون باز کنیم. امیدوارم که 300,000. آفرین. خب پس جعبه تو 700,000 تاست. دست بابا 700 بالاخره دیگه، حالا یه چیزی شد دیگه. 700,000 تا بالاخره یعنی چی؟ یعنی ببین بچه‌ها اصلا قبول ندارن 700,000 تا رو. یه سوال عمومی بپرسم ازش. خیلی جایزش چیه؟ جایزش مبلغ بعدی بعد از 700,000 تا میشه 1,000,000. اگر درست جواب بدی 1,000,000 برنده میشی. سوال امروز این هست که در زمینه شهرستان خودشون، شهر خودشون، صنایع دستی. یه ذره ببرید بالا. یه ذره نه دیگه، ببین دیگه چونه میزنه. زنجانیا چونه زنن. حالا تو به من جواب بده. 3 تا زنجانیا مهربونن. مهربون و مهمون نواز، ولی مهمونات به درد نمیخورن. باور کن. سیاوش میگه چاقو. ببین لو داد. 3 تا محصول می‌خواستی بگی؟ بله شما نه خیر، 3 تا کار دستی. 3 تا از کارهای صنایع دستی زنجان رو اسم ببر. دسته خودش نمی‌بره. حالا داری کمک می‌کنی؟ یه بار دیگه سوالتون رو میگین شادی جون. 3 تا از کارهای دستی زنجان که معروف هست. مس، ملیله، آفرین. و چاقو. چاقو رو که سیامک کمکت کرد. مس و ملیله هم درسته. آفرین، به افتخارش. دست بزنید به افتخار فرزانه عزیز. خیلی ممنون که شرکت کردی. برنده 1,000,000 دیگه چونه نزن دیگه. خوبه 1,000,000 برنده شدی. مرسی، دستتون درد نکنه. مرسی، ممنونم از تو. تشکر می‌کنم. خسته نباشید. قربان شما. زنده باشید. خدا دریافت جایزه رو از اتاق فرمان بهت میگن. و شما دوستان عزیز اگر دوست دارین شرکت کنین در جعبه شانس، لطفاً یک شنبه ها توی لینکی که توی استوری میذارم برید ثبت نام کنید و بریزین تو اون لینک حمله ور بشید. در ادامه برنامه با ما باشید. ممنون. حالتون خوبه؟ قربان شما چطوری؟ خوبی؟ من بد نیستم. حالا باید رسیدگی بشه به حال و اوضاع. اتفاقا من برای اینکه رسیدگی بکنم به وضعیت شما، خب یکی از مسئولان ایرانی رو دعوت کردم اینجا که تکلیف این قضیه رو روشن کنن. کی؟ رئیس جمهور؟ نه ببین مسئول ایرانی. نماینده مجلس ما؟ نه اجازه بده حرف بزنم. مسئول ایرانی هست ولی هیچ مسئولیتی در قبال ایرانی‌ها نداره. یعنی مسئول یک کشور دیگه است. نماینده پارلمان سوئده. Är inte det som Sverigedemokraterna alltid pratar om? Är inte det ni alltid pratar om, att ni tycker att invandrare snabbare ska komma in i samhället? آزاده روچان. خیلی خوش اومدید. رسیدگی کنید لطفا از همین اول به مشکلات شادی جان. مرسی از دعوتتون. من واقعا رسیدگی میکنم، ولی رسیدگی میکنم به وضعیت شادی خانم. متشکرم. چرا اینجا من چه گناهی کردم که هیچ کس به وضعیت من رسیدگی نمیکنه؟ برنامه رو دیدن عزیزم، برنامه رو دیدن. پشت صحنه برنامه رو که ندیدن که. حقوق زنان، حقوق بشر، همه اینا. حقوق بشر فقط من بشر فقط تو بودی اینجا. حقوق زنان خودش، حقوق بشرم تو و منم دیگه اصلا حقوق حیوانات دقیقاً. نه من برم اصلا شروع نشد. خب خیلی خوش اومدی، خیلی لطف کردی. خیلی ممنون، مرسی از دعوتتون. خیلی ممنون. خیلی خوشحالیم که اینجا می‌بینیمت. چه حسی داری از اینکه به عنوان یکی از مسئولان ایرانی، نه مسئول در قبال ایرانی ها، اینجا دعوت شدی و داری به حقوق بشر و حقوق خانم ها که خودت هستی رسیدگی میکنی؟ احساس افتخار میکنم مسلماً که بتونم در همچین جایی باشم، در کنار شما مخصوصا. این افتخار البته. خواستم ببینم از لحاظ ولی خب اینکه
نماینده پارلمان یک کشور باشم ولی نماینده یک کشور دیگه ای، یعنی همونطور که شما گفتین، این خودش خب هم جایی برای افتخار داره ولی خب از یه طرف هم خب احساس میکنم که مسئولیت خیلی بزرگی روم گذاشته شده، هم نسبت به جامعه‌ای که توش زندگی میکنم سوئد و خب همینطور نسبت به خیلی از ایرانیایی که شاید انتظار دارن که ما که به یه همچین فرصتی رسیدیم چه شکلی از این فرصت استفاده میکنیم. خب فکر میکنی این توقع رو ایرانی‌های داخل کشور ازت دارن یا ایرانی‌های سوئد؟ هر دوش. خب از طریق سوشال میدیا خیلی ها در ارتباط هستن با هم از توی ایران و هم توقعهایی دارن در مورد این که مثلا ما چه شکلی در مورد وضعیت ایران صحبت میکنیم، در مورد حقوق بشر در ایران، حقوق زنان و همین که خب ایرانیان در سوئد هم همینطور مسلماً. ولی خب من به صورت نماینده پارلمان به خاطر مسائلی که مربوط به ایران میشه انتخاب نشدم. من برای جامعه‌ای که توش بزرگ شدم دارم کوشش میکنم و فعالیت میکنم، ولی مسائل ایران برام خیلی مهمه و سعی میکنم تاثیرگذار باشم و از فرصتی که دارم استفاده کنم. خب این سوشال میدیا رو که میگی باهات در ارتباطن به خصوص از داخل ایران، این فکر می‌کنی چه جوری اتفاق افتاده؟ یعنی چه جوری تونستن مثلا تو رو به عنوان نماینده پارلمان سوئد پیدا کنن، متوجه بشن ایرانی هستی و باهات در تماس باشن، صحبت کنن؟ چه مشکلاتی رو معمولا مطرح می‌کنن؟ حالا همچی میگم انگار اینفلوئنسرم، اینقدر فالوور اینا ندارم ولی خب در حد همون نماینده پارلمان می‌خوام ببینم چه چیزایی رو بهت ارجاع می‌کنن، میگن مثلا مشکل اینه یا این مسئله است یا این سوالمونه. خب همینطور که گفتم در مسائل حقوق بشر خیلی فعالیت کردم و در چجوری کار می‌کنی و چجوری آیا تأثیری هم داره در داخل ایران کارهای تو، فعالیت‌های تو؟ در داخل ایران که والا نه متاسفانه وضعیت تازه بدتر هم داره میشه هر روز، ولی اینکه خب سعی کردم از موقعیتی که دارم استفاده کنم، از شکل‌های مختلفی که میشه در پارلمان با این مسائل کار کنم کنار مسئولیت‌های اصلیم. یعنی این فقط این فعالیت‌های حق و حقوق زنان و حقوق بشر رو در کنار فعالیت‌های اصلی انجام میدی به عنوان یک کمک یا بخشی از اونم هست، چون نماینده شورای اروپا هستم و در شورای اروپا با مسائل حقوق بشر کار میکنم. مردم ایران امروز تشنه آب هستن ولی 40 سال تشنه آزادی هستن، تشنه آزادی هایی که ما برامون اینجا کاملا چیز معمولی هستش. آزادی بیان، آزادی انتخاب پوشاک. هیچ وقت توی پارلمان به خاطر ایرانی بودنت یا ایرانی تبار بودنت یا زن بودنت محدودیتی برات قائل شدن؟ نه برعکس، به هیچ وجه. آخه خب کسانی که وارد سوئد شدن در دوران دهه 80 و 90 بخش خیلی نرمالی در جامعه سوئد دارن، مخصوصا ایرانی تبارا در تمام جامعه معرفی شدن، نقشی برای خودشون دارن. همینطور که الان گفتم 11 نماینده ایرانی تبار، این خودش خیلیه و 2 وزیر در دولت ایرانی تبار هستن. آقای اردلان شکرابی که وزیر، که من از نزدیکم دیدمشون، بله ایشون وزیر بیمه های اجتماعی هستن و آقای خشایار فرمانبر که وزیر دیجیتالیزیشن و اون یکی شاید یادم نیست، مسائل برق و چیز هستش و این خب نشون میده که نفوذ خارجی ها در جامعه سوئد خیلی زیاده و تبعیضی برقرار یعنی بابتش وجود نداره. خب شما به عنوان نماینده یا نماینده پارلمان یا یکی از مسئولان کشور سوئد چه سودی میبری از این؟ بنفیت ها چیه در واقع؟ یعنی چه چیزهایی رو ایرانی باشم؟ نه به عنوان نماینده، به عنوان یک مسئول میخوام ببینم چه چیزهایی، حقوقت چقدر بیشتره، مثلا چقدر خونت بزرگتره، ماشینت چقدر لوکس تره؟ نه حقوقم که یعنی حقوقم خب بله بالاست، مسلما اینطور هستش. ما 300 با مال ایران دارم مقایسه می‌کنم. نه من اصلا نه در اون حد نه. بعد از اون دیگه ما هیچ چیز دیگه نداریم. یعنی من با قطار میام، یعنی شما توی خیابون از خط ویژه اتوبوس و اینا استفاده نمی‌کنی؟ چرا دیگه از اتوبوس نه با ماشین خودت بندازی تو لاین اتوبوس. اگه از این خبرا بود من میومدم یه همچین چیزی میگفتم بیا برو از اینجا کنار. نه اینجوری نیست که تو اگه الان نماینده ایران بودی، تو ایران نماینده بودی، میتونستی بخوابونی تو گوش پلیس.
به خاطر اینکه جلوتو بگیره. آره بابا تو سوئد بزنم تو گوش پلیس، نه ایران که میزنن. اگه جلوتو بگیره میگم بیا منو بگیر ببر هر چیز. اگر این کارو میکردم که نه پس این فایده نداره. حقوق بشر اصلا اهمیت نمیدن تو سوئد. پس حقوق بشر نیست دیگه. حقوق بشر اینه که شما انقدر بتونید تو دهن بشر بزنی که بشر بگه خودم حقوقمو گرفتم. برعکسشه. یه سر بریم به اتاق فرمان برمیگردیم دوباره. آزاده رجحان عزیز. خب آزاده جان، آزاده صدات کنیم اشکال نداره یا پس چی می‌خواستین بگید؟ چه می‌دونم مثلا مدل نه بابا آزاده ما تو دکتری چیزی نباید بزنیم پشتش. نه تو خدا از این نه تو سوئد حتی به نخست وزیرم اسمشو صداش می‌کنیم. تو سوئد اصلا ما این چیزا نداریم. نخست وزیرم بهش میگیم اسمشو میگیم. ای بابا خیلی اصلا داره من خیلی دارم نگران سوئد. یه سوال، سوئد توی دوران کرونا یکی از کشورهایی بود که یعنی به هیچ وجه من الوجوه هیچ کدوم از پروتکل ها رو اصلا اجرا نکرد و رعایت نکرد، هیچی، یعنی نه جایی رو اصلا نه قرنطینه کردن نه ماسک میزدن. و من با هر کی هم صحبت میکردم، چون اون زمان ما تولید برنامه داشتیم اونجا، به هر کی میگفتم الان آقا چه جوری، میگم نه نمیشه، اصلا نمیشه به اینا گفت ماسک بزنن. طبق قانون سوئد تو اجازه نداری به مردم بگی درسته مغازه رو ببندین یا ماسک بزنید. این چه جور قانون گذاریه؟ این برمیگرده به احترام اولا به قوانین اساسی، این که آزادی مردم رو نمیشه به راحتی محدود کرد، و بعدش هم برمیگرده به فرهنگ سیاسی که در سوئد هستش. تو سوئد بین مردم و اعتماد مردم نسبت به دولت و نسبت به ادارجات مخصوصا، چون تو سوئد قانون این شکلیه که دولت قانون رو اعلام میکنه، بعد چه شکلی اون قوانین در عمل بعدم اجرا میشه اینو ادارجات تصمیم گیری میکنن و ما هیچ وقت نمیتونیم تو کار ادارجات به هیچ وجه تاثیرگذار باشیم یا دخالت چیز بکنیم. یعنی اصلا من هیچ کارم در اصل یعنی شماها این که مثلا برای زنان جامعه نمیتونید تعیین تکلیف کنید که مثلا استادیوم نرن؟ آها نه، ما از نه میگم باز از این کارو بکنیم. مثلا بگید حق ندارن زنا برن استادیوم. تیمارستان حقیقتشو بخواید. میگن تو نه، به خاطر همین اینا برمیگرده باز به اون مسئله که وقتی که بعد هر کشوری باید واسه خودش تعیین کنه، بنابر اون وضعیتی که تو اون کشور هست، قوانین اون کشور باید بسنجه چه کار بهتره. ولی در سوئد به خاطر اینکه این اطمینان وجود داره، با اینکه این کارو نکردن، یعنی مجبوری نبود، خیلی چیزا رعایت شد. یعنی از خانه کار کردن خیلی رعایت شد، مردم از خونه کار میکردن دیگه، تا حدی که الان با زور میخوان برشون گردونی. ولی فاصله گرفتن سوئد کلا اصلا فاصله اصلا با فاصله زندگی میکنه، یعنی همه چی با فاصله است. به خاطر این خودش دیگه راحت اومد. ولی نه، فرقش اینه و به این دلیلم بود. و اگرم الان نگاه کنین، یعنی بعد از 2 سال سوئد با دیگر کشورهایی که خیلی خیلی سختگیری کرد زیاد مرga mirs och اینا فرق نمیکنه، یعنی شمار مرga mirs och اینا. Coronapandemin och de restriktioner som pandemin medförde har inneburit att stora delar av kulturlivet har varit helt eller delvis nedstängd under åren 2020 till 2022. Detta har fått mycket negativa konsekvenser för kulturens ekonomiska och sociala villkor i fråga om intäktsbortfall, minskad omsättning och minskad sysselsättning på arbetsmarknaden. تو اصلا چجوری علاقه‌مند شدی به سیاست؟ من وقتی که من تو سوئد بزرگ شدم، 5 سالم بود اومدم سوئد با خانواده‌ام، به اینجا یعنی یه دفعه به خودم اومدم که این فرصتایی که در اختیار من گذاشته شده، این موقعیتایی که ما در سوئد داریم و دلیل پیشرفت خیلی از ما این بودش که تونستیم از این رفاه اجتماعی استفاده کنیم. و این رفاه اجتماعی خب برگشتم بهش فکر کردم که دلیلش چی بوده، چی شده که این جامعه اصلا این شکلی بافتش این شکلیه و این رفاه اجتماعی رو داریم و چرا دیدگاهش نسبت به مردمش این شکلیه. وقتی به همه این مسائل اومدم فکر کردم و اینا، دیدم که خب به دلیل تاریخ سیاسیه، به خاطر اتفاقاتی که در این 100 سال اخیر در سوئد افتاده و خیلی علاقه‌مند شدم که خودم بخشی از اون چی میگن، از اون
پیشرفت باشم و اینکه تاثیرگذار باشم که کسان نسل‌های بعدی هم بتونن از اون فرصت‌ها استفاده کنن و در جامعه بتونن رشد کنن و به جایی برسن. چون خب ما که از کشورهای دیگه اومدیم و مخصوصا از در سن پایین اومدیم، خب خانواده‌هامون مشکلات خیلی زیادی برخوردار شدن. خیلی‌ها فکر می‌کنن چون ما اومدیم خارج خیلی زندگی راحت بود و همه چی خیلی به راحتی پیش رفت، ولی این شکلی نبود. مادر پدرای ما خیلی سختی کشیدن و اون وقت خب وظیفه ما هم نسبت به اونا به خاطر کارهایی که اونا کردن، خودفدایی که اونا کردن و همینطور نسبت به جامعه‌ای که توش بزرگ شدیم، خب یه وظیفه‌ای داریم که فعال باشیم، حالا به هر شکلی. ما شاید در سختی‌ها و مشکلات روزمره شما از نزدیک نیستیم و آنها رو لمس نمی‌کنیم، ولی همین احساس افسوس، ناامیدی و ترس بود که یه روز ما رو مجبور کرد کشورمون را ترک بکنیم. از اونجا شد دیگه که وارد کار سیاسی شدم و وارد حزب سوسیال دموکرات شدم که حزبی هستش که میشه گفت رفاه اجتماعی، یعنی نه میشه گفت که نه، رفاه اجتماعی سوئد و اون حزب ساخت. فعال شدم و اون زمانم خب باز اردلان شکرابی رئیس جنبش جوانان بود و یه الگو بود. خیلی هم جوونه ها، یعنی اونقدر 41 یا 42 سالشه. حالا بعدم سال هاست که من میدونم که نه ناراحت فکر نمی‌کنم ناراحت بشه. ولی نه خب ما هممون از بنیاد جوانان شروع کردیم. شما از 13 سالگی میتونی وارد بنیاد جوانان بشی. همون گفتم چون میدونم از سالها قبل در سیاست فعالیت می‌کردی. و در بنیاد جوانان هستش که ما در اصل اون چی میگن تحصیلات و شیوه کار کردن سیاسی رو اونجا یاد میگیریم. از 13 سالگی از هر سنی که وارد بشی، ولی از 13 سالگی میتونی و دوره‌های مختلفی میبینیم. یعنی ما دیگه وقتی از موقعی که فعالیتت شروع میشه و اگر جدی بگیری، هر هفته یه دوره هست که بتونی بری که بهت نشون میده جلوی مردم چه شکلی صحبت کنی، چه شکلی آدم تکست متن سیاسی مینویسه، چه شکلی پیشنهاد ارائه میکنه. به خاطر همین یه 13 ساله که واقعا این دوره ها رو میره، یعنی ربطی نداره که مثلا بچه کی باشه، باباش کی باشه، مامانش کی باشه، یعنی این تأثیری نداره واقعا. هیچ تأثیری باباش نداره. مثلا رئیس جمهور باشه، مثلا به عنوان آقازاده نمیتونه مثلا بیاد دختر خاله‌شو مثلا بیاره، دختر خاله نمیشه. نه نمیشه. تازه اگه از این کارا کنه تو الان مثلا شادی ما رو میتونی به عنوان مثلا رئیس مجلس ببری اونجا معرفی کنی؟ نه دیگه خودتون بیاین معرفی کنین خودتون رو به یه حزب فعال بشین و دیگه آره دیگه یه ذره سخته، یه ذره فعالیت نگو چون شادی رو فعالیت نداری. چند تا فرزندین تو خانواده؟ 3 تا خواهریم و خواهرای دیگه در زمینه همین زمینه که تو فعالیت می‌کنی؟ هر دوتاشون وقتی که به سنش رسیدن تو بنیاد جوانان فعال بودن و همینطور در شورای شهرداری هر 3 تامون فعال بودیم. اونا الان ترک کردن به خاطر اینکه یه راه دیگه‌ای رو انتخاب کردن، ولی من هنوز هستم، ولی خب هنوز عضو حزب هستن هر دوشون. چه عالی، چه عالی. اهل ورزش هم هستی؟ من نه خواهرم. تو اهل ورزش نیستی؟ من چرا؟ چطور نه همین کلا می‌خواستم کلا بعد نترس. نه الان گفتم منو نمیبری، گفتم الان میخوام شکنجه بگیرید. پس همراه ما باشید، ما یکی از شکنجه‌های معروف کشور عزیزمون رو اینجا اعمال می‌کنیم روی شما. همراه ما باشید. به وضعیت حقوق بشر رسیدگی میکنه، اما به وضعیت این اسمارتیزای ما خیلی درست رسیدگی نکرد. خیلی خوشمزه و خب عزیزم برای بازی گذاشتیم اینجا و در ضمن نماینده‌های پارلمان بهمون چی نمیدن آخه. تازه بهت چی نمیدیم که ما رو نمیگفتن تو سوئد که داریم اسمارتیز بعدش به هر حال. خب آخه نرقصیده برامون، قرار نیست. آهنگ ایرانی که دوست داری با همه آهنگای ایرانی میرقصی یا اگه بگین میرقصم؟ هر سازی بگین میرقصم. هر سازی. آهنگ مورد علاقت چیه؟ ستار. کدوم آهنگش؟ قدم رنجه. بچه بلد نیستین آهنگ شهرام شب‌پره رو بزنید. هم آهنگ شهرام شب‌پره رو بزنید. تو اگه بتونی با شهرام شب‌پره برقصی دیگه بپری. پریدنم داره.
بدن نرمه، این بدن آماده الان ورزشه. با همین آهنگ میریم توی مسابقه. دهان چیکار؟ اینا رو قاشق برمی‌داریم می‌ریزین اینجا. وایسا. بهتون 1 دقیقه فرصت میدم. 1 2 3 برو. اشکال نداره. هیچ اشکال نداره. من دوباره برمیگردونم. اصلا مهم نیست. خیلی برنده میره عضو پارلمان سوئد میشه. شما تمرین داشتی یا قبول نیست؟ زینا رو میریزم اون تو. نه این خیلی تقلب داره میکنه، برای همین ما برای شما کمک میکنم. یه ذره اول نه نگاه نکن. آفرین دیدی اونم نگران. نگاه تو تاکتیکایی استفاده میکنه، اینجوری میره کج میره. آفرین آزاده، تازه با موی بلند میشه. آره نه اصلا این تاکتیکایی تو. آفرین آزاده. 1 دقیقه نشد. چی برم میشم؟ تموم شد الان 3 2 1 تموم. خود مردم مساویه. نه تکونش نده دیگه اون شکلی. ببین تکونش نده سینا. مساویه. اگه تکون میدی مال منم تکون بده دیگه. حالا شاید آفرین آزاده. خدایی 1 میلیمتر مال من بالاتره. 1 میلیمتر آره، ولی به خاطر 1 میلیمتر ما اینجا کسی رو برنده و بازنده نمی‌کنیم. اگر شما بردی دیگه بردی دیگه. تشویق کنین مهمون عزیزمون رو. دمت گرم. خیلی لطفی. همراه ما باشید. عجب مهمون باحالی بوده. خیلی کارش درسته. ببین نماینده به این میگن. بله. نماینده به این میگن. نه اون که داشت 3 قلو میزایید وسط صحنه. الان یه مجلس برای آقای زیادی دلسوز بود، ولی دلسوز جامعه بود. اونا ایشونو میگی یا اوشونو میگی؟ ایشونو میگم. زیادی دلسوزی درست نیست واقعا. نباید اینقدر اذیت بکنید خودتون. یه مسئولیت گرفتین، مهم اینه که جیبتون رو پر بکنید. واقعا اون مسئولیتی که والا اصلا چه اشتباه. مهمون موزیسینمون کینگ رام عزیز. کینگ رام اومده دوباره برامون آهنگ اجرا کنه. بابا دمش گرم. همراه ما باشید. آخرین بار که تو رو دیدم زیباتر از هر وقتی، بیرحم‌تر از هر وقتی، آسی بودی و سرکش، درست مثل یه اسب وحشی. تو واسه همیشه میرفتی و منم لال عین مجسمه سنگی. حالا وایسادی رو به رو بدون بوسه، بدون حرف. نرو این بار بیهوده بی تو گذشت اون همه روز و ماه و سال.
ببین بعد این همه سال هم قد 100,000 تا چشم بدون حتی یه پر تو چشامون نگاه داریم، انگار 100 سال تنهاییم. بیا باز اهلی کنیم همون، تو هم آغوشه داره فریاد میزنه منو. برگرد ببین منو رو به رو، بدون بوسه بدون حرف نرو این بار. بیهوده بی تو گذشت اون همه روز و ماه و سال. برگرد ببین منو، رگ‌های پر از غم بدون بوسه نرو این بار. دمت گرم. بازم بیا و خداحافظی کنیم دیگه. بله دیگه خداحافظی کنیم. برنامه رو به صورت آنلاین اگه می‌خواید تماشا بفرمایید، یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام MBC پرژیا در خدمت شماست. کانال یوتیوب من با ویدیوهای متفرقه اینه. شادی خانم و بنده آخر برنامه یه عکسی رو میذاریم، شما فقط نظرتون راجع به برنامه بفرمایید. هیچ زحمت خاصی هم لازم نیست بکشید دیگه، باقیش با بچهای سوشال میدیا. اینم از این. پیج شما، پیج شادی خانم. آها ببین. آره این خیلی مهم بود، اصلا کل برنامه مهم‌تر بود. و اینم پیج بنده. شبتون بخیر.